چی باهاشون هم دست شدین مامان؟ شما باید همه این چیزا رو به خود امجد میگفتین. گفتن به امجد چه فایده ای داره دخترم؟ آخرش همون میشه که هاجر میگه و میخواد. نه مامان، من حرفاتون رو دیگه باور نمیکنم. اگه همه این حرفا حقیقت داره، بس شما فردا بگین امجد بیاد اینجا، همه چی رو تک تک حرفا رو بهش بگین تا بفهمه. نه من هیچی به امجد نمیگم. تو هم نباید چیزی بهش بگی. چرا؟ زندگی من داره به باد میره، بعد شما میگین ساکت باشه. اماره من آدمی نیستم که ساکت بمونم مامان، اصلا دهنمو نمیبندم. اگه شما میخواین ساکت بمونین باشه، ولی من تا وقتی زندم نمیذارم خاله هاجر به هدفش برسه. تو هیچ کاری نمیتونی بکنی دخترم، هیچ کاری. خواهر هاجر از بتول واسه امجد خواستگاری کرده و اگه تو هم یه حرفی بزنی ممکنه ازدواج عمران و گلناز هم اینجوری به هم بخوره. آره، رانیا خودش به هم قول داده که بعد از اینکه امجد و بتول ازدواج کنن گلناز هم واسه پسرش عمران بگیره. من واسه همین ساکت بودم، سرمو انداختم پایین، گفتم اینطوری حداقل یه دخترم ازدواج میکنه دیگه، درسته؟ اگه حرفشو قبول نمیکردم آینده دوتاییتون رو خراب میکردم. یعنی شما به خاطر ازدواج عمران با گلناز که فقط حرفشو زدن زندگی منو نابود و خراب کردین؟ این کجاش انصافه مامان؟ این کجاش انصافه؟ نه عزیزم، اینطوری نیست. حرفمو باور کن. من رفتم سعی کردم با هاجر صحبت کنم و منتش رو کشیدم و به پاش افتادم، ولی اون اصلا به هیچ وجه راضی به این ازدواج نشد. دخترم، خوشحال کردن شما مهمترین چیز توی زندگی منه عزیزم، ولی من چاره‌ای ندارم. بیچاره‌ام من. دردانه چرا اینقدر گریه میکنی؟ گریه نکنم چیکار کنم ها؟ هیچ وقت فکر نمی کردم شما افراد نزدیک به هم با هم دیگه بتونین اینطوری منو فریب بدین. اصلا فکرشم نمی کردم که مادر خودم میتونه با بقیه هم دست بشه و احساس منو به بازی بگیره و با هم این کارا رو بکنه. دردانه تو هم شرایط مامانو بفهم. اون این کارا رو به خاطر دل خودش که نکرده. آره تو باید هم این حرفا رو بزنی. تو که ازدواجت با داداش عمران قطعی شده دیگه، تو که توی دل جشن گرفتی و خیلی خوشحالی، چطور میخوای ناراحتیامو بفهمی؟ یکم به من نگاه کن. به نظرت من یه سرم خوشحالم؟ من اونقدر احمق نیستم دردانه. همه چی هم میدونم. اونا همه این بلاها رو سرمون آوردن که امجد و بتول بتونن با هم ازدواج کنن. جایگاهی که دردانه واسه شون داره گلنازم همونه دیگه. دوتاشون دخترای فهیمن، جدا با دوتاشون هم مثل دشمنن. دشمنن؟ پس حالا دیگه نوبت منه که بهشون بگم دشمنی یعنی چی. بشین و ببین.
قبول که تو هیچ علاقه‌ای به اتفاقایی که تو این خونه میفته نداری. ولی دیگه باید اینو ازم بپرسی که با رانیا و زها در مورد چی صحبت کردم. فرصت نشد بپرسم. همه چیزو خودت گفتی، دیگه چی اگه بپرسم؟ آدم به یه چیزی علاقه داشته باشه از یه گوش نمیشنوه و از یه گوش دیگه درش کنه. با هم 1000 تا حرف زدیم، تو که نمیپرسی. آدم میبیندت حس نمیکنه حتی یه ذره هم از ازدواج امجد و بتول خوشحال باشی. میخوای واسط برقصم؟ بعد اینجوری باورت میشه که خوشحالم؟ نه، برای چی واسه دومادیه پسرت برقصی؟ واسه دومادیه خودت برقص. باشه، اصلا گله کردم فایده ای نداره. آدمی که واسه ازدواج دوم خودش نقشه کشیده چه گله ای میشه ازش کرد؟ پس حرف اصلی تو به زبون آوردی. ببین هاجر، ازدواجم با یه نیت خیره، واسه عیاشی که نیست. من خوب میشناسمت، هم خودتو هم نیتتو. باز شروع شد. وقتی ما دوتا سر یه موضوعی توافق کردیم، دیگه چرا باید دوباره ازش حرف بزنیم؟ الان فقط یه موضوع قطعی شده نجیب احمد. خیلی چیزا مونده که باید مشخص شه. ببینم منظورت چیه؟ دیگه باید چی مشخص بشه؟ عجله نکن نجیب احمد، وقتش که برسه همه رو بهت میگم. یه چیزی بگم این دفعه دیگه هر حرفی تو بگی نمیشه. این دفعه همونی میشه که من میخوام. خدا کنه همونی بشه که تو میخوای. آمین. الهی آمین. یعنی شما به خاطر ازدواج امران با کلاس که فقط حرفشو زدن زندگی منو نابود و خراب کردین؟ این کجاش انصافه مامان؟ این کجاش انصافه؟ مامان، ما داریم از این خونه میریم. چی؟ تو چی گفتی؟ مامان، ما دیگه نمیتونیم تو این خونه بمونیم. من و دردانه داریم از این خونه میریم. रूठी हुई मुझसे यूं मेरी जिंदगी क्यों खोई हुई जाने कहाँ मेरी हर खुशी क्यों किसे अपना कोई अपना नहीं, कैसे जीना मुझे ऐ मेरे खुदा बता मुझे है गिर रहे ये आंसू कैसे रुके खुदाया बस में मेरे नहीं है ऐ मेरे खुदाया
الو. چه عجب که گوشیتو جواب دادی. وگرنه فکر میکردم دیگه با هم حرف نمیزنی. راستی بگو ببینم خاله فهیمه خونه است دیگه؟ آره خونه هست. وایستا گوشیو بهش بدم. نه نمیخوام پشت تلفن صحبت کنم. دارم میام سمت خونتون. همونجا میبینمش. حالا بگو ببینم دارم میام اونجا واسم چای درست میکنی؟ چی شدی؟ چرا جوابمو نمیدی؟ یادت آخرین باری که اومدم دیدنت چایم نصف نیمه موند؟ گلناز تا همین الان به فکرشم. بگو دیگه واسم چای میاری؟ بدو چایی تو آماده کن. من اومدم. درو باز کن. خدای من، این چه شده بود؟ حالتون چطوره خاله؟ خیلی خوبم. بعد چند وقت بالاخره اومدی اینجا؟ مثل اینکه خیلی سر شلوغه. بله خاله، سر کارم ترفیع گرفتم. مسئولیتم خیلی زیاد شده. خیلی خیلی مبارک باشه. انشالله همیشه همینطوری موفق باشی و پیشرفت کنی. گلناز برو واسه ی امران چای درست کن و بیار. بیا بقیه حرفا رو داخل میذار. چرا زحمت کشیدی اینا رو گرفتی؟ همین که اومدی خیلی واسم ارزش داره. نمیشد که دست خالی بیام خاله. باید شیرینی ترفیع و ماشینمو میدادم. باشه شیرینی می آوردی. چه نیازی به این لباس ها و این چیزا بود؟ این همه وسیله آخه. این همه کجا بود خاله؟ فقط نفر یه لباسه. مامان و بتولو برده بودم خرید کنن. واسه همتون یه دست لباس گرفتن. این که چیز خاصی نیست. حالا ببینینشون خوشتون میاد؟ نه خیلی خوبن. ببینین اگه خوشتون نیومد میتونم عوضشون کنم. واسه چی باید عوضشون کنی آخه؟ خواهر تو رانیا انتخابشون کرده باشه. خیلی خوبن. به نظرم دیگه من باید برم. واسه چی اینقدر زود میخوای بری؟ همین الان اومدی. یکم بشین. گلناز داره واسه چای میاره. بخور بعد برو. نه خاله بازم میام. یکم کار دارم. باشه هر طور میلته. خاله شاید نباید اینو بهتون بگم، اما حس میکنم که گلناز از دستم ناراحته. شما لطفاً بهش بگین که من بابت کارم شرمندم. حرفایی که در مورد درسش و این چیزا زدم نباید میگفتم. اول اینکه گلناز از دست تو ناراحت نیست. اگه هم باشه خودم باهاش حرف میزنم. تو نمیخواد ناراحت باشی عزیزم. آره عزیزم. خیلی ممنونم. امران از طرف من به خواهر رانیا واسه یه عروس شدن بتول خیلی خیلی تبریک بگو پسرم. البته خودم هم بهش زنگ میزنم. برای تو هم حتما پیام منو بهش برسون. آره حتما. دیگه باید برم. گلناز خیلی زشته دخترم. وقتی مهمون میاد خونه باهاش اینطوری میکنن. ببین واسمون لباس آورده بود. بهت گفتم بری واسش چای درست کنی بیاری، ولی تو رو برگردوندی اومدی تو اتاقت نشستی. خیلی زشته. معلوم نیست چه فکری بکنه. واسه من اهمیتی نداره که چه فکری کنه. واسه شما هم نباید فرق کنه. تو کجا داری میری دردانه؟ بشین دخترم میخوام باهات حرف بزنم. من این حرفی باهاتون ندارم مامان. من نمیخوام حرفاتون رو بشنوم. الان دیگه با همونی حرف بزنین که به خاطرش خوشبختی منو فدا کردین. دردانه شما نباید لباسو رو ازش میگرفتین. مگه من گفتم بیاره؟ اون به میل خودش آوردشون. حتی خواهر رانیا خودش خریده واسمون فرستاده.
نمیدونم چرا شما هر دفعه گول این آدم رو میخورین مامان. تو رو خدا دیگه الان باید بفهمین. اونا همش دارن شما رو فقط واسه اهداف خودشون بازی میدن مامان. همین. تو چی میخوای بگی؟ من اصلا نمیفهمم. مشکل همینجاست. شما هیچ حرفی رو متوجه نمیشین. واسه یه ازدواج امجد و بتول اونا بهتون دروغ گفتن و یه حرفی بهتون زدن که هیچ وقت قرار نیست عملی بشه. اونا نقطه ضعفاتون رو خیلی خوب میدونن مامان. واسه یه همین دارن باهاتون بازی میکنن. هیچ کس با من بازی نمیکنه. ببین دخترم، من قبول دارم که اخلاق خواهر هاجر یه ذره تند و تیز و ناخوشاینده، ولی اون هیچ وقت آسیبی به من نرسونده. میمونه ازدواج کردن امجد و بتول. همونطوری که من میخوام دخترم با خوشحالی برن سر زندگیاشون، اونام همینو میخوان. بتولم دختر برادرشه، واسه همین واسش عزیزتره. تازه خود رانیام در مورد ازدواج تو و عمران با هم حرف زده. اگه میخواست قبول نمیکرد یا واسه همون لباس نمیفرستاد. لازم نیست به نیتش شک کنیم. خاله رانیا فقط چند تا لباس و شیرینی واسه‌تون فرستاده، دیگه اینقدر راحت خامش شدین؟ اگه شما میخواین با دروغای اون آدم زندگی کنین مشکلی نیست، ولی من هیچ علاقه ای ندارم رویایی ببافم که قرار نیست به واقعیت برسه. واسه ی همین مامان تو رو خدا منو ببخشین. دخترم، این به خود آدم ربط داره که خوبی کسی رو ببینه یا بدیشو. اگه تو دیگران فقط دنبال بدی باشیم، دیگه فقط بدی هاشونو میبینیم. اینطوری که زندگی کردن خیلی سخت میشه گلناز. من نمیخوام که بعد رفتن من دخترام هیچ کسی رو نداشته باشن که بهش نزدیک بشن. خودت دیدی وقتی مادر بزرگت فوت کرد، همین هاجر و رانیا بودن که جمع شدن و مادر بزرگت رو دفن کردن، بهمون کمک کردن. اگه اینا نبودن باید چی کار میکردیم دخترم؟ اونایی که کسی رو ندارن کسی هم دفنشون نمیکنه. دفنشون میکنن، ولی یه اجبار سنگینی احساس میکنن. با عنوان وظیفه انجام نمیدن. گلناز دخترم، اگه کسی اشتباهاتش رو پذیرفت دیگه باید بخشیدش. منم تمام حرفای خواهر رانیا رو فراموش کردم، از ته دلم بخشیدمش. آخه قراری دخترم عروس بشه، بره تو خونهش. واسه چی نسبت بهش کینه داشته باشم؟ بعدم ببین، بعد از ازدواج امجد و بتول تو و عمران هم با هم عروسی میکنیم. بعد من خودم یه خواستگار خوب واسه دردانه پیدا میکنم، اونم بالاخره میره خونه خودش. حالا خودت بگو کی توی این دنیا اندازه من خوشبخت دخترم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. امجد کیه که هی به زنگ میزنه؟ حتما دردان است. بده من، یلا. واسه چی هی به امجد زنگ میزنی؟ چه نسبتی باهاش داری؟ خاله لطفاً یه لحظه گوشی رو بدین به امجد، فقط یه لحظه لطفاً. عجب دختریه. وقتی اون نمیخواد با حرف بزنه چجوری گوشی رو بهش بدم ها؟ اون حتی نمیخواد صدا تو بشنوه. خاله من فهمیدم که شما و خاله رانیا دست به دست هم دادین و مامانم از ازدواج ما منصرف کردین. دارم بهتون میگم روزی که امجد این قضیه رو بفهمه همون روز ازدواجش با بتول رو به هم میزنه، مطمئن باشین. اگه نخواد با بتولم ازدواج کنه مهم نیست. هیچ وقت نمیذارم بیاد تو یکی رو بگیره. تو هیچ وقت زن پسرم امجد نمیشی. فهمیدی یا نه؟ این فکر رو هم از سرت بیرون کن. احمق.
چی شده دردانه؟ دخترم واسه چی گریه میکنی؟ نگران نباش، بهت قول میدم که یه خواستگار خیلی بهتر از امجد واسه پیدا میکنم. تو فقط بهم اعتماد کن. اصلا نیازی نیست شما نگران ازدواج کردن من باشین مامان. واسه ازدواج گلناز آماده بشین، به فکر عروسی اون باشین. منو به حال خودم بذارین. من اگه با امجد ازدواج نکنم مامان، دارم بهتون میگم هرگز با هیچ کس ازدواج نمیکنم. از اینجا برین، منو تنها بذارین. من به محبتتون نیازی ندارم. سلام علیکم برادر، حالتون چطوره؟ من خوبم خواهر فهیمه. شما بگو چطوری؟ همه چی خوبه آره؟ شکر خدا همه چی خوبه. چی شده زنگ زدین؟ خیلی وقت گذشته یه سر این طرفا نزدی. با خودم گفتم که یه زنگ بزنم حال خواهر رو بپرسم. خیلی محبت داریم برادر جان. خب خواهر فهیمه یه کاری کن و سری پاشو بیا اینجا. یه خبر خیلی خوب واسط دارم. جدا؟ خب بگیم ببینم چه خبر خوبیه؟ خواهر فهیمه اول بیا اینجا، بعدش من بهت میگم. باشه خوبه، الان میام. باشه خواهر عزیز، من منتظرتون میمونم. باشه، خداحافظ. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. گلناز؟ گلناز؟ بله مامان. دردانه کجاست؟ توی اتاق خوابیده. این موقع خوابیده؟ حالش که خوبه. نمیدونم مامان، اصلا جواب حرفای منو نمیده. یه جوری رفتار میکنه که انگار من حقشو بالا کشیدم. ببین حتما باید برم بیرون، تو مراقبش باش. اگه حرف نامربوطی بهت زده تو جوابش رو نده، باشه؟ شما کجا میرین؟ از ویلای شیخ زنگ زدن، گفتن برم، کارم دارن. مثل اینکه بالاخره خانواده شیخ صاحب برگشتن. ولی چند روز پیش بود که یه کار جدید شروع کرده بودین. اون چی شد؟ بعد اون روز دوباره رفتین؟ آره خب، اون روز که رفتم محیطش رو نپسندیدم، واسه همین نرفتم. برم، حاضر شو. مامان، همه ی وسایل آشپزخونه تموم شدن. حتی چایم نداریم درست کنیم. بهتون لیست میدم، هر وقت برگشتیم بگیرین. نمیخواد لیست چیزی رو بهم بدی. خودم همه رو میدونم. ببین تا وقتی که کار نداشتم باید اینطوری میگذروندیم دیگه. دعا کن اونا برگشته باشن، دوباره میرم سر کار و حقوقم میگیرم. همه چی درست میشه، تو فقط دعا کن. شماره کیه؟ الو، بفرمایید. من نجیب احمدم. تو گلنازیاره؟ بله من گلنازم دایی. مامان خونه نیست. که این تو؟ فهیمه کجا رفته؟ همون جایی که کار میکرده بهش زنگ زدن. باشه خوبه.
وقتی اومد به هم بگو زنگ بزنه. کار واجب باش دارم. بله میگم. ممنونم برادر. من فکر میکردم بالاخره خانواده شیخ صاحب برگشتن که گفتی بیام. نه اونا برنگشتن. خب خواهر فهیمه، تو که میدونی شیخ صاحب همه خانواده‌اش خارج زندگی میکنن، بچه هم که ندارن، فقط یه زن و شوهرن. خیلی هم پول دارن. اینجا باشن یا اونجا باشن، خب چه فرقی واسه شون میکنه؟ بله، حرفتون کاملا درسته برادر. خب پشت تلفن گفتین خبر خوب داریم برام. تو سر کار جدید که نرفتی؟ نه برادر، خیلی تلاش کردم اما نتونستم کار خوبی پیدا کنم. دیگه نمیدونم باید چی کار کنم. خدا کمک کنه یه دری باز میشه که خودت نمیفهمی. خبر خوب اینه که آقا کل حقوق همه کارگرا رو فرستاده. بعد یه خبر بد دارم. چیه؟ اینه که همه کارگرا رو تصفیه کرده و رفته. کار همه تموم شده و رفتن. واسه همه کارگرا چک فرستاده. حقوق کل 4 ماهو داده. موقع برگشت برو از بانک پول بگیر. دخترم بدینش به من. گلناز لطفا واسم آب بیار. چشم. ها بفرمایید. حالا چی میشه؟ تو نمیخواد نگران باشی. یکی دو جایی واسه کار حرف زدم. خودش حتما یه راهی واسمون باز میکنه. مامان، داشتم فکر میکردم چرا منم نرم یه جایی سر کار. به هیچ وجه. واسه چی تو باید بری سر کار؟ من که هستم. نمیتونم اجازه بدم جایی بری کار کنی. ولی مامان شما هم دارین کار میکنین. چه اشکالی داره؟ ببینین، من یه دوستی دارم که با هم درس میخوندیم. اون الان توی یه مدرسه کار میکنه. میگفت که میتونه واسم یه کار خوب جور کنه. نه، به هیچ وجه. گلناز، من دارم به ازدواج تو فکر میکنم، بعد تو از کار کردن حرف میزنی؟ خدا خیلی بزرگه. ببین کارم تموم شد اما حقوق 4 ماه قبلم رو گرفتم. حالا تا وقتی نرم سر کار بازم وضعمون خوبه. تو نگران نباش. راستی دردانه غذا درست کرده؟ نه مامان، اون کلا عقلش پریده. حتی حاضر نیست حرفمو بشنوه. باشه تو برو غذا رو آماده کن، خودم بهش غذا میدم بخوره. مامان، امروز گوشیتون رو توی خونه جا گذاشتین. آره، کسی کار واجبی داشت؟ بله، خب دایی نجیب زنگ زده بود. میگفت که یه کار خیلی واجبی داره. شما اگه اومدین خونه بهتون بگم که بهش زنگ بزنین. باشه خب تو برو غذا رو بیار. سلام خاله. علیکم السلام. حالت چطوره گلناز؟ من خوبم، شما چطورین؟ بیاین داخل. فهیم خونه هست دیگه؟ آره؟ بله خونه هن. شما بفرمایید. پس زودتر برو صداش کن. بله بفرمایید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
خواهر رانیا، سلام علیکم. علیکم السلام. باورم نمیشه که اومدی خونه من خواهر. بیا بسرم. سلام. سلام علیک. بفرمایید. تو که میدونی فهیمه جان، کار خونه اونقدر زیاده که اصلا فرصت نمیده آدم جایی بره. امروزم به بدبختی فرصت کردم تا یه سر بیام اینجا. اینو بگی. اومدم کارت عروسی بتول رو بهت بدم. خیلی مبارک باشه خواهر جان. برای تو هم مبارک باشه. باید برم ببینم که گلناز چاری رو آماده کرده یا نه. الان زود میاد. نه نمیخواد اصلا زحمت بکشی فهیمه. ما هم خیلی عجله داریم. نه خواهر، بدون غذا که نمیشه. نمیذارم چیزی نخورده از خونه من بریم. یه دقیقه دیگه برمیگردم. آها ببین خب باشه، چای و بیسکویت و این چیزا میخوریم ولی نمیتونیم واسه یه غذا بمونیم عزیزم. الانم خیلی کار دارم، باید برم بازار طلا فروشی و طلا بگیرم. بعدشم چند تا سفارش لباس باید به خیاط بدم. خواهر اینطوری که نمیشه آخه. من خیلی دلم میخواد اینجا غذا بخوریم. یه بار دیگه هم میایم غذا میخوریم، ولی الان وقت نداریم دیگه. تا گلناز چای درست کنه من یه کار واجبی دارم، یه حرف مهم باهات دارم. خب میتونیم با هم بریم توی یه اتاق دیگه صحبت کنیم؟ باشه. تو بشین، من یه کم دیگه میام. بریم؟ باشه. از من ناراحتی؟ دارم با تو حرف میزنم. با شما هم نمیشنوی؟ دستمو ول کن. امران وقتی دست کسی رو میگیره ولش نمیکنه. این حرفو داری به منی میزنی که میشناسمت؟ به من یکی دیگه از این حرفا نزن. فکر میکنم که به اشتباهاتم اعتراف کردم. جدا؟ پس فکر میکنی که بعد از اعتراف تو من دیگه همه اون چیزها رو باید فراموش کنم؟ همه اون حرفاتو، تحقیر کردناتو، همه رو فراموش کنم؟ باشه، پس خودت بهم بگو من چیکار کردم؟ ساکت و آروم برگرد تو اون اتاق. من دارم چای میارم، فقط بخور و مثل مهمونا برگرد و از اینجا برو. شاید خاله هنوز بهت نگفته که ازدواج ما قطعی شده. موضوع ازدواج ما نیست امران. موضوع اصلی عشق و عاشقی ماست. وقتی هم که اون عاشق یه بار بمیره مرده، با ازدواج کردنم دیگه زنده نمیشه. پس اشتباه بهت گفتن. گلناز، عشق هیچ وقت از بین نمیره. عشقی که میمیره امران. ازدواج که یا میشه یا نمیشه. چی داری میگی خواهر؟ ما عروسی نیاییم؟ آره فهیمه. پس اگه میخواستی من نیام چرا کارت آوردی؟ آره؟ خب باید کارتو می آوردم دیگه. اگه بهت کارت نمیدادم مردم چی میگفتن؟ که عروسی دعوتت نکردم؟ پس من چه بهونه‌ای واسه یه عروسی نیومدن جور کنم؟ فهیمه سعی کن اینو بفهمی دیگه. اشتباه از خودته. تو نباید چیزی به دردانه میگفتی. تو که یادته ما قرار گذاشته بودیم که تو به هیچ کسی هیچ چی نگی، ولی بازم به دردانه رفتی و همه چیزو گفتی فهیمه جان. اونم به خواهر هاجر زنگ زده و گفته که همه چیزو میدونه.
BDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.